تیتر اول امشب، دومین روز از جلسه دادگاه حمید نوری به اتهام دست داشتن در اعدام‌های سال 67. امشب برای اولین بار پخش تصاویری از مستندی که پشت پرده ماجرای عجیب به دام افتادن او را نشان می‌دهد. تغییر موضع ضمنی علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران. او گفته واکسن چه از راه واردات و چه با تولید داخلی و به هر شکل ممکن تأمین شود. معرفی کابینه جنجالی ابراهیم رئیسی. نیمی از وزرا اعضای سابق دولت محمود احمدی نژادند. و اشرف غنی رئیس ستاد ارتش افغانستان را برکنار کرده. همزمان سفر رئیس جمهوری افغانستان به مزار شریف برای بررسی وضعیت امنیتی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. دومین جلسه دادگاه حمید نوری به اتهام دست داشتن در کشتار زندانیان سیاسی سال 67 در استکهلم سوئد برگزار شده. در این جلسه دادستان پرونده گفته اکثر زندانیان سیاسی در آمفی‌تئاتر زندان گوهردشت بعد از یک بازجویی کوتاه توسط کمیته مرگ به دار آویخته می‌شدند. در این جلسه دادستان پیامک‌های تلفن همراه حمید نوری رو هم بررسی کرده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران جلسه دوم دادگاه او و البته خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ احمد صمدی خبرنگار ما که از محل این دادگاه در استکهلم سوئد به ما پیوسته. احمد، از جلسه دوم دادگاه بگو. فرداد، این دادگاه امروز در حالی به پایان رسید که در واقع اونطور که به نظر میاد دادستان داره تلاش میکنه که اثبات کنه حمید نوری به خاطر اون کشتارهای سال 67 در واقع جنایت جنگی مرتکب شده و این تلاشی هستش که از صحبت‌های دادستان میشه بهش رسید. اما در واقع اون چه که داریم الان میبینیم این هستش که در کیفرخواست شاهد این هستیم که در حال مشخص کردن و اثبات هویت حمید نوری هستند که در گذشته گویا ظاهرا با اسم حمید عباسی بوده. همونطور که گفتی در واقع محتویات تلفن همراه او فقط به این مورد اختصاص داشته و امروز اینها فاش شده که او در واقع پیامک‌هایی رو فرستاده برای افرادی و در اون پیامک‌ها خودش رو حمید عباسی و حمید نوری معرفی کرده. همچنین امروز هم در واقع نقشه اون سالن آمفی‌تئاتر زندان گوهردشت هم به صورت بزرگ در دادگاه به نمایش گذاشته شد و نشون داده شد که چطور و چگونه در واقع افراد زندانیان سیاسی که قرار بوده به دار آویخته بشن به این سالن برده می‌شدن و در اونجا این اتفاق می‌افتاده. با این حال اونچه که ما در واقع شنیدیم امروز و گویا در پرونده هم وجود داره اسامی هستش که در تلفن همراه حمید نوری بوده و ارتباطات او با دیگر مقامات قضایی و امنیتی ایران از جمله با مصطفی پورمحمدی، محسنی اژه‌ای و همچنین علی فلاحیان که در واقع اونها رو ظاهرا برای مهمانی افطار دعوت کرده بوده و این در پیامک‌هایی بوده که در واقع به صورت دعوتنامه در واتساپ برای این افراد فرستاده بوده که این یکی از نکات این دادگاه هستش. در ادامه میتونم بهش اشاره کنم به موضوع بعد رسانه‌ای این دادگاه حمید نوری که در واقع بسیار علیرغم اینکه در جمهوری اسلامی ایران رسانه‌ها به طور کامل بایکوت کردن این موضوع رو، اما در اروپا و رسانه‌های غربی بسیار بازتاب داشته و تیترهایی که زده میشه جالبه. جلاد به دام افتاد و یا یک دادگاه تاریخی که این میتونه جالب باشه و خب مثلا میتونم به این اشاره کنم به همین نشریه‌ای که هست در سوئد و اسکاندیناوی بسیار معروف هست به اسم داگنز نیهتا که اونجا هم در واقع با این تیتر شروع میشه که این دادگاه این پیام رو ارسال میکنه که جنایت‌های رژیم ایران رو نمیتونیم فراموش کنیم. اما نکته جالبتر این هستش که در روزنامه زوددویچه سایتونگ آلمان بود و در اونجا به این اشاره میکنه که اروپا درسته که فرش قرمز پهن میکنه برای همه مثلا اگر مسائل مالی در میان باشه، اما وقتی که قرار باشه که کسی جنایت علیه بشریت انجام بده هر گونه مسئولیتی داشته باشه جلوی این مسئولیت گرفته میشه و دادگاه سوئد این رو ثابت کرد و این در واقع نکاتی بود که امروز میتونستیم در روز دوم در دادگاه حمید نوری بهش اشاره بکنیم.
ممنونم از تو. احمد صمدی خبرنگار ما از محل این دادگاه در استکهلم سوئد با ما. در حالی که دادگاه حمید نوری در استکهلم در حال برگزاریه، نیما سروستانی مستندساز ایرانی سوئدی در حال ساخت مستندی از چگونگی به دام انداختن دادیار سابق زندان گوهردشت در زمان اعدام‌های دسته جمعی تابستان 67. در این مستند نشون داده میشه که چطور حمید نوری فریب داده میشه تا به استکهلم بیاد و دستگیر بشه. اسم این مستند دشخیمه و درباره عجیب‌ترین و بی‌سابقه‌ترین تلاش برای دستگیری یک متهم به کشتار سال 67 ساخته میشه. یه چیزی فقط میتونه ذهن اون رو پریشون کنه: 3 دختره و مشروب و اون بخش مغزش اون مختل میشه. خونش واقعا میدونم دیگه برنمیگرده اینجا. باشه برنگرده. خب میتونیم اینو اینجوریش کنیم که برنگرده. برمیگرده، اون از اونجا برمیگرده ایران. میتونم بگیر همون 10-15 روزه دیگه، 3 روزه 4 روزه 5 روزه، چون من تهران کار دارم زیاد نمیتونم. دوست دارم. این یه بار میاد، بار آخره. ما تو این بار فقط یه فرصت داریم، بنابراین میبایستی این از تو فرودگاه استکهلم بیرون نیاد. حمید نوری ثابت کردم که دختر شما این کارو با من کرده و منو خفه کرده تو خواب. یه فقره دیگه چاقو کشیده به من و این اون زندگی نیست که من تحصیل کرده انتخاب کرده باشم. نیما، هیچ موقع من چنین فردی رو ندیدم تو زندگیم، یعنی یه چیزی فراتر از عجیب. حس خیلی عجیبی دارم چون این فرد که بارها گفتم 3 بار منو تهدید کرد. خود نیما سروستانی که مستند رو داره تهیه میکنه از استکهلم سوئد با ماست. آقای سروستانی، تصاویری که منتشر کردین بخشی از مستند شماست که در واقع دریچه‌ای بی‌بدیل به ما میده بر آنچه که گذشت تا آقای حمید نوری دستگیر بشه. بله، کاملا درسته. در واقع دستگیری حمید نوری، یعنی که برنامه‌ای که برای به دام انداختنش ریخته شد یه برنامه خیلی پیچیده‌ای بود. در واقع برنامه‌ای بود که میتونست به خیلی راحت هم میتونست لو بره و ما نگران این بودیم. به همین دلیل در واقع خیلی برنامه‌ریزی دقیق انجام گرفت توسط دوستمون ایرج مصداقی و همچنین هرش که در واقع داماد دخترخوانده نوری بودش. یکم بیشتر توضیح میدید که این مستند چه چیزهایی رو افشا میکنه که پیش از این نمیدونستیم؟ بله، این مستند طبیعتاً چیزهایی رو افشا میکنه که به این دلیل که خب اولین باری که آقای مصداقی به من زنگ زد و سوال کرد که آیا یک وکیل به صورت زبردست رو خوب میشناسی، که از اون موقع شروع شد در واقع پروسه‌ای که حمید نوری باید به تله میافتاد و از اون لحظه بعد ما دوربین رو هم برداشتیم و تمام مراحلی که میشد فیلم برداری بکنی و خود پروژه به خطر نمیافتاد، این در واقع پروسه رو فیلم گرفتیم تا امروز که 1 سال و 8-9 ماه هست ادامه داره. حدود 20 تا دادگاه داشته حمید نوری، دادگاه بازداشتی داشته که ما اینا رو تا اونجایی که تونستیم فیلم گرفتیم و مسائلی که الان نمیتونم مطرح بکنم احتمالاً توی دادگاه مطرح میشه، ولی فیلم که تقریباً شاید 1 سال دیگه، 1 سال خورده دیگه آماده میشه، اون موقع بیننده‌های شما هم متوجه خواهند شد که به چه صورت در واقع حمید نوری به دام افتاده. معمولا مستندهای تحقیقاتی رو حالا ممکنه مثلا یک جایی مثل خاورمیانه یا کلمبیا بخوایم بسازی، آدم نگرانی‌های زیادی داره، ولی در سوئد همیشه تصور بر این هستش که کشور آرامی است، نگرانی کم هست. این مورد خاص استثنایی بوده چون شما داشتید روی موضوعی کار می‌کردید که هر نوع درز اطلاعاتی میتونست کل عملیات رو به مخاطره بندازه. به عنوان یک مستندساز چقدر این کارتون رو پیچیده کرده بود؟ خب پیچیده کرده بود به 2 دلیل. یه دلیلش این بود که میتونست از طریقی توی ایران لو بره، یه دلیلش هم میتونست حتی برای پلیس مخفی سوئد لو بره. به خاطر همین هم آقای مصداقی هم آقای هرش و
از تلفن‌های مختلفی استفاده می‌شد طی این پروسه، به خاطر اینکه پروسه حدود 3 هفته طول کشید، به طور خیلی فشرده در واقع 24 ساعت داشت روش کار می‌شد و همچنین در ارتباط با آقای موسوی توی لندن و همه اینا خب تعداد خیلی محدودی هم از این پروژه اطلاع داشتن. به همین دلیل ما موفق شدیم، در واقع این تیم موفق شد که مخفی نگه داره تمام عملیات رو تا روزی که حمید نوری توی فرودگاه استکهلم زمین میشینه و دستگیر میشه و ما دستگیریش هم 99% مطمئن بودیم، ولی خود کماکان 1% هم شانسی بود که وقتی این اتفاق نیفته به یه جای لو رفته باشه برنامه ما. فکر می‌کنید این مستند که آماده پخش بشه؟ برنامه که ما داریم خب خود دادگاه تا آپریل سال آینده 2022 ادامه داره، بعدش هم ما حداقل 6 ماه 7 ماه نیاز داریم برای مونتاژ. یه موقع توی سپتامبر یا نوامبر، بین سپتامبر نوامبر سال 2022. مطمئنم که مستندی دیدنی خواهد شد. ممنونم از شما نیما سروستانی، تهیه کننده مستند از استکهلم سوئد با ما. ساعتی پیش از پرستو فروهر، نقاش، نویسنده و فعال حقوق بشر و همینطور دختر داریوش و پروانه فروهر که در جریان قتل‌های زنجیره‌ای در ایران به قتل رسیدند، پرسیدیم برگزاری چنین دادگاه‌هایی چه اهمیتی میتونه داشته باشه، به خصوص برای خانواده قربانیان چنین جنایاتی. دیدن برگزاری چنین دادگاهی برای من و مثل بسیاری خیلی بزرگ بازماندگان قربانیان جنایت‌های سیاسی امید به آینده است همراه با حقیقت و عدالت، اونچه که براش سالها تلاش کردیم. تلاش بازماندگان قربانیان، تلاش کسانی که در زندانها شاهد جنایت‌ها بودند و جان به در بردند و مستند کردند، حقیقت رو نگذاشتند زیر روایت غالب گم بشه و به دروغ‌ها و سرکوب مجال این رو ندادند که تمامی حقیقت رو بتونه پاک بکنه. همه این جریان بزرگ دادخواهی از سالهای اولیه‌ای که قربانیانی در این راه حکومت گرفت، کسانی که برای آزادی تلاش می‌کردند رو سرکوب کرد و بعد همینطور نسل اندر نسل بر خیل این قربانیان افزوده شد تا به امروز و بازماندگان اونها علی رغم سالها و سالها سرکوب تلاش کردند حقیقت رو نجات بدن روی دوش خودشون، توی کلمات خودشون، با نگاه ها و دست های خودشون که به هم دادن و این دست ها امروز به هم پیوسته و نتیجهش چنین دادگاهیه که میتونه در واقع نوعی حالت سمبولیک داشته باشه برای آینده‌ای که ما بهش امید داریم، آینده‌ای که در اون دگراندیشی در ایران به احترام بهش گذاشته بشه، تکثر ایده ها و بسترهای اجتماعی بهش احترام گذاشته بشه و انسان ها در یک همبود همراه با عدالت و آزادی بتونن زندگی کنند. این دادگاه نوید چنان آینده است و تفاوت اساسی میان انتقام جویی و واژه‌هایی مثل خونخواهی و عدالت خواهی و دادخواهی رو نشون میده برای اینکه از طریق یک مجرای دستگاه قضایی انجام میشه که تعهدش به حقیقت و به اجرای عدالت.
بنابر آمار رسمی وزارت بهداشت ایران فقط در 24 ساعت گذشته 536 بیمار جانشون را از دست دادن و بیش از 42,000 بیمار جدید هم شناسایی شدند. عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور هم اعلام کرده که برگزاری مراسم عزاداری در اماکن سربسته از امشب ممنوعه. برگزاری عزاداری‌های محرم در چنین شرایطی و بدون رعایت پروتکل‌های بهداشتی واکنش‌های زیادی رو به همراه داشته. امروز علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران هم در یک نطق تلویزیونی با برگزاری مجالس تاکید کرد و گفت کشور به این مجالس با برکت احتیاج داره. آقای خامنه‌ای همینطور کرونا رو مسئله اول و فوری کشور خونده و به شکلی با تغییر موضع قبلیش خواستار تامین واکسن کرونا به هر شکل ممکن شده. علی خامنه‌ای حدود 7 ماه پیش واردات واکسن آمریکایی و انگلیسی به ایران رو ممنوع اعلام کرده بود. ورود واکسن آمریکایی و انگلیسی به کشور ممنوعه. این من به مسئولین هم گفتم، الانم به طور عموم میگم. اگر آمریکایی‌ها توانسته بودن واکسن تولید کنن، این افتضاح کرونایی در کشور خودشون پیش نمی آمد. به هر حال هم برای واردات هم برای تولید داخلی باید تلاش مضاعف بشود و بتوانن واکسن رو هر جور که ممکنه برای همه مردم برسونن. میلیون ها واکسن بایستی در اختیار قرار بگیره. بیماری کرونا امروز به نظر من مسئله اول کشوره. علی اکبر موسوی خوئینی نماینده پیشین مجلس ایران از ایالت میلند با ما. آقای موسوی خوئینی، عیان‌تر از این تناقض رو نمیشه دید در حرفای رهبر ایران. عملاً داره میگه که حرفی که زدم اشتباه بوده. بله، من سلام عرض می‌کنم ابتدا به شما و بینندگان گرامی و همینطور عرض تسلیت به جانباختگان گرامی و واقعا باید تقدیر بکنیم از کادر درمان. واقعا خستن این ایام طولانی که با کرونا دارن مبارزه می‌کنن، کادر پرستاری و پزشکی و بهداشت. عرضم حضور شما که من فکر می‌کنم به رغم این یک گام به جلو هست که امروز صحبت ایشون شامل ممنوعیت صریحی که 7 ماه قبل داشت در اون جملاتی وجود نداشت. حتی گفته بودن که در واقع به هر شکل ممکن. اما یه نکته رو باید توجه بکنیم و ما باید منتظر ساعات آینده باشیم ببینیم که منظور ایشون چی هست، چون همین دیروز بود که سخنگوی سازمان داروغذا آقای دکتر کیان جهانپور اعلام کردن بر اساس دستور قبلی، یعنی قبل از صحبت رهبری بوده البته، که من عیناً دارم میخونم از روی توییتشون، منعی برای واردات انواع واکسن کرونا مورد تایید WHO یا سازمان داروغذا از جمله آسترازنزیکا، مادرنا و فایزر داخل پرانتز با قید این کلمه غیر از تولیدی آمریکا و بریتانیا وجود نداشته و ندارد. خب در مورد آسترازنزیکا گفتن همه محقق شده و در مورد سایر واکسن ها نیز کماکان تلاش برای خریداری از منابع مورد تایید ادامه دارد. خب اون کلمه غیر از تولیدی آمریکا و بریتانیا در واقع مشکل اصلی در اونجا بوده. واقعیتش خیلی خیلی دردسر درست کرده برای کسایی که تو این زمینه میخوان کمک بکنن. سازمان بهداشت جهانی، دولت‌های کشورهایی که دارن تولید میکنن که میخواستن و فعالین تو این عرصه رو، یا سازمان نظام پزشکی ایران که تلاش زیادی تو این زمینه انجام داد، ولی نهایتاً منجر به این شد که ما تونستیم حمایت بکنیم از ورود واکسن‌های آسترازنزیکا که در خارج از انگلیس تولید میشه که خب تعدادش خیلی محدوده. میدونید در مثلا کره جنوبی و اخیراً در ژاپن اینها بوده و بر ارتباط با امریکا که اساساً خیلی خیلی محدودتره، ولی عمدتاً میدونیم که سرمایه‌گذاری اساسی که برای واکسن‌های امریکا یعنی فایزر و مدرنا و جانسون جانسون که صورت گرفته از طرف دولت امریکا عمدتاً امریکاست. بنابراین منتظر هستیم آقای جهانپور و وزارت بهداشت بر اساس صحبت‌های امروز رهبری که یک گام به جلو بوده
این روند رو تصحیح بکنن و از کل تولیدات در امریکا و بریتانیا امکان ورود سریع واکسن داشته باشیم. این جمله هم به این نکته توجه داشته باشیم. حتی امروز هم اگه دستور بدن زمان میبره، یک برنامه‌ریزی میخواد برای اینکه واکسن ها برسه به دست مردم. من امیدوارم که این اتفاق به خاطر ماه محرم به این ایام واقعا رخ بده و ما بتونیم روند رو به سرعت به سمت کاهشی با کمک کادر پزشکی در ایران ببریم انشالله. آقای موسوی خوئینی، حالا فارغ از اینکه منظور ایشون به شمول واکسن‌های بریتانیایی یا آمریکایی بوده یا نه، ولی میشه قاطعانه کم و بیش گفت که اظهار نظر پیشین ایشون تا اینجای کار باعث مرگ تعداد زیادی شده، اینطور نیست؟ بدون تردید. ببینید حتی رهبر کره شمالی هم که میدونیم در حال شرایط اون کشور و رهبریش چجوری است، حتی ایشون همچنین دستور ممنوعیت رو من تعجب میکنم صادر نکردن. هیچ جای کره زمین هیچ رهبری من تا حالا ندیدم، من نشنیدم شخصا که در تو واکسن چنین حرفی رو بزنن، چون خیلی خطرناک بوده. و مضاف بر اون واکسن فایزر مثال اساساً سازندش یک فرد ترک مسلمانه که اهل شهروند آلمان شرکت بایونتکه که بعد با شراکت کرده با فایزر امریکا و خود این فرد جایزه مصطفی گرفته به خاطر همین نوآوریاش در ایران، اونم توسط کی؟ وزیر بهداشت که در واقع مشاور بهداشت آقای خامنه‌ای یعنی آقای دکتر مرندی در ایران. و واقعا تعجبه و اینکه گفته بشه از تولید خود اون کشور نباشه، تولید یعنی با همون برند در خارج از ایران باشه. این مقدار واقعیتش خیلی به ما میخندن، اما ما تمام تلاشمون میکنیم که میدونم ایرانیان زیادی تو این زمینه زحمت کشیدن، کمک کردن. امیدوارم بازم تلاششون رو ادامه بدن. امیدوارم در ایران هم یه مقدار انعطاف بیشتر بشه و ما بتونیم مرحله رو پشت سر بزنیم، روند رو به کاهش بذاره. خیلی ممنونم. ممنونم. علی اکبر موسوی خوئینی، نماینده پیشین مجلس ایران از ایالت مریلند با ما. سخنگوی هیئت رئیسه مجلس شورای اسلامی ایران نظام الدین موسوی گفته که نامه رئیسی به رئیس مجلس برای معرفی 19 وزیر پیشنهادی به مجلس رسیده و جلسات رأی اعتماد بعد از تاسوعا و عاشورا برگزار میشه. اغلب وزرای پیشنهادی از کسانی هستند که از نظر سیاسی به رئیسی و دفتر خامنه‌ای خیلی نزدیکن. مجلس قراره از شنبه به اونها رأی اعتماد بده. میانگین سن وزرا حدوداً 52.5 سال گفته شده که و همشون هم مرد هستن. البته رئیسی برخلاف روحانی وعده وزیر زن در کابینه‌اش هم نداده بود. احمدی نژاد هم البته نداده بود، ولی اولین و تا اینجای کار تنها وزیر زن در جمهوری اسلامی رو در کابینه احمدی نژاد داشتیم. احمد وحیدی که به عنوان وزیر کشور انتخاب شده، کسی که عضو مجمع تشخیص مصلحت نظامه و حکم جلب بین‌المللیش به اتهام دست داشتن در انفجار مرکز همیاری یهودیان در بوئنوس آیرس صادر شده. در دولت دوم احمدی نژاد هم وزیر دفاع بود. اسماعیل خطیب وزیر پیشنهادی اطلاعات، قبلا رئیس حفاظت اطلاعات قوه قضاییه بوده و قبل از اون هم در دفتر خامنه‌ای کار میکرد. با توجه به اینکه انتخاب وزرای اطلاعات و کشور با هماهنگی خامنه‌ای صورت میگیره، میشه گفت که این دو نفر از دیگران به خامنه‌ای نزدیکترن. وزیر بهداشت رئیسی هم از سپاه پاسداران اومده. بهرام عین‌اللهی که قبلا معاون درمان بهداری کل سپاه پاسداران بود، گفته شده عین‌اللهی طراح تلاش‌های سپاه پاسداران برای تهیه واکسن از طرفداران واکسن برکت و از مخالفان واردات واکسن‌های آسترازنیکا و فایزر بوده. آخرین سمت دولتیش هم ریاست دفتر نظارت و ارزیابی وزارت بهداشت بوده. وزیر امور خارجه جدید از تیم قالیباف اومده، حسین امیرعبداللهیان که دستیار ویژه رئیس مجلس، معاون وزارت خارجه بوده و مدیر کل امور بین‌الملل مجلس. گفته شده روابط نزدیکی با حزب الله لبنان داره و با قاسم سلیمانی برای اقداماتی که نیاز به هماهنگی دیپلماتیک داشته همکاری می‌کرده. به نظر میاد که اعضای کابینه جدید مثل بدنه حکومت که حالا یک دست‌تر شده خیلی همسو هستند و اغلبشون هم سابقه همکاری با سپاه پاسداران رو داشتن که لیست کاملشون رو اینجا روی دیوار میبینید. همکارم مرتضی کاظمیان هم اینجا در استودیو با ماست. کم و بیش ترکیبش دست کم نصف شبیه دولت آقای احمدی نژاد و از نظر فکری هم به نظر میاد که خیلی به هم نزدیک هستن. خب از آقای رئیسی با اون سابقه قضایی امنیتی، با کارنامه‌ای که سراغ داریم، وقتی که از دل یک انتخابات مهندسی شده، نمایشی فرمایشی، با هدایت شخص اول نظام، با مدیریت اطلاعات سپاه، بیت رهبری
رهبری و شورای نگهبان میشه رئیس جمهور، نمیشه جز این کابینه ای رو انتظار داشت. یک کابینه ای که همونطور که اشاره کردی حدود حداقل 5-6 نفر از اونها سابقه سپاه پاسداران دارن در کارنامه خودشون. وزیر کشورش که خب یک مقام مهمه در مدیریت وضع امنیتی شده آقای وحیدی که از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران بوده، با نگاه تند به جنبش‌های اجتماعی در ایران، کسی که کاملا موضع انتقادی داشت نسبت به جنبش سبز، به اعتراضهای 96 به آبان 98. رستم قاسمی از فرماندهان سپاه پاسداران شده وزیر راه و شهرسازی اینجا. زرقامی حتی که سابقه صدا و سیما داره اونم سپاهی بود، حالا شده وزیر میراث فرهنگی و گردشگری و همینطور که حتی وزیر بهداشت و البته امیر عبداللهیان که سابقه در نیروی قدس سپاه پاسداران داره. بجز این ترکیب، حالا این رو من اشاره کنم که جدای از این که به نوعی یک همکاری با اطلاعات سپاه یا سپاه پاسداران هست، بخش دیگه‌اش هم برمیگرده به یک مثلثی که در کنار رهبر جمهوری اسلامی و ستاد اجرایی فرمان امام شکل گرفته. از آقای مخبر که رئیس ستاد اجرایی فرمان امام بوده، حالا شده معاون اول آقای رئیسی، و البته جواد اوجی که به عنوان وزیر نفت پیشنهاد شده، اونم در زیر مجموعه ستاد اجرایی فرمان امام حضور داشته، تا میرکاظمی که به عنوان معاون رئیس جمهور و رئیس سازمان برنامه بودجه معرفی شده، اونم سابقه سپاهی داره. به نوعی یک نوع همدستی بین باندها، جریان‌های اصلی مسلط در ساختار قدرت جمهوری اسلامی رو شاهدیم که این ترکیب رو شکل دادن. و حتی آقای خطیب رو اشاره کنم که به عنوان وزیر اطلاعات معرفی شده، 9 سال سابقه در حفاظت اطلاعات قوه قضاییه داشته و البته در بیت رهبری بوده. به دو نکته کوچیک هم اشاره کنم خیلی سریع. جالبه که جدای از این ترکیب امنیتی نظامی که کابینه رئیسی رو شکل داده، کسی شده وزیر بهداشت که جزو پزشکانی بوده که امضا کرده واکسن از آمریکا و انگلستان وارد ایران نشه و عجیبه که حالا یک چنین کسی قرار این بحران کرونا رو مدیریت کنه. و همینطور به عبدالمالکی وزیر پیشنهادی رئیسی برای وزارت کار اشاره کنم که این آقای عبدالمالکی از کسانیه که به ادعا کرده که جمهوری اسلامی در 30 سال آینده میتونه تبدیل بشه به قدرت دوم جهان در کنار آمریکا و چین، که با یک چنین مدعیان و چنین ترکیب امنیتی قرار آقای رئیسی بره به مدیریت اقتصاد، کرونا و البته احتمالاً سرکوب اعتراضهای عمومی در ایران. مرتضی کاظمیان اینجا در استودیو، ممنونم از تو. بیننده تیتر اول چهارشنبه 20 مرداد 1400 هستید. نگاهی دوباره بندازیم به خبرهای مهم امروز. در دومین روز از دادگاه حمید نوری، دادیار زندان گوهردشت در دهه 60 به اتهام مشارکت در اعدام چندین هزار زندانی سیاسی در تابستان 67 جزئیاتی از چگونگی اعدام این زندانیان تشریح شد. علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران در آنچه به نظر تغییر موضعی ضمنی میاد، گفته کرونا مسئله اول کشوره و خواهان تامین واکسن به هر شکل ممکن از جمله واردات واکسن خارجی شده. دفتر نخست وزیر اسرائیل اعلام کرده نفتالی بنت در دیدار با ویلیام برنز، رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA، درباره وضعیت خاورمیانه و به خصوص ایران گفتگو کردند. و با ادامه پیشروی‌های طالبان در سراسر افغانستان، اشرف غنی رئیس جمهوری کشور رئیس ستاد ارتش رو برکنار کرده. بنابر تصاویری منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی، حبیب فدایی فعال مدنی ساکن جنگان استان چهارمحال بختیاری که توسط نیروهای امنیتی بازداشت شده بود، در اعتراض و تجمع گسترده تعدادی از شهروندان که خواهان آزادیش بودند آزاد شده. بریم در کلیپ کوتاه جریان این بازداشت، حمایت‌ها و در نهایت آزادی او رو ببینیم. من یک بار شیون، یک بار من همینجا جانم را بر کف دستم نهادم و به حکومت جمهوری اسلامی نمی‌گویم. آزادی آقای فدایی همین الان رسیدن جونمون. مرم این سوی از این تیرگی شام سیاه، عاشق صبح سفید و نفسی از سحرم. قایقی ساختم تا که به آب اندازم، موج قاتل نکند من مرا از سفرم. میروم تا که به آرامگه خورشید رسم،
ترس از مرگ ندارم، یل راه خطرم. وزیر دفاع اسرائیل در جریان دیدار از نظامیان این کشور در مرز لبنان گفته اسرائیل در برابر تعرض دست رو دست نمیذاره. او گفته در صورت ادامه حملات از سوی ایران واکنش کشورش وارد مرحله‌ای تازه میشه. همزمان با این صحبت‌ها ویلیام برنز رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA هم در اولین سفرش به اسرائیل با نفتالی بنت نخست وزیر این کشور دیدار کرده. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این دیدار. بابک. قبل از هر چیز باید در رابطه با لبنان هم بگم که در اسرائیل به این نتیجه رسیدن مقامات امنیتی که یک جنگ گسترده بین اسرائیل و حزب الله لبنان اجتناب ناپذیر هستش. این تخمین ها را مقامات امنیتی در اسرائیل زدن و گفتن که جمهوری اسلامی هم در این رابطه بر حزب الله لبنان فشار میاره که این جنگ را آغاز بکنه. در هر صورت زمینه های نزاع بین اسرائیل و ایران انقدر زیاد هستش که معلوم نیست از کجا باید شروع کرد. به دیدار ویلیام برنز میپردازم. امروز ویلیام برنز با نفتالی بنت دیدار کرد و پیش از اون با داوید برنیا رئیس موساد دیدار کرد. در اسرائیل گفته میشه که این دیدارها بسیار مهم هستش و از فعالیت‌های جدی پشت پرده‌ای هستش که بین اسرائیل و ایالات متحده در جریان هستش. برنز از اسرائیل خواسته که از این به بعد فتیله نزاع‌های کشتی‌ها را بین اسرائیل و ایران پایین بیاره و همچنین خواسته که در رابطه با برجام در حال حاضر مخالفت جدی با اسرائیل نکنه. فقط این نکته هم بگم که در اسرائیل به این نتیجه رسیدن که ایالات متحده به طور جدی خروج از گفتگوهای برجام را بررسی میکنه. ممنونم از تو همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ما. از اسرائیل به افغانستان بریم. در تازه‌ترین تحولات در این کشور اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان رئیس ستاد ارتش رو برکنار و ولی محمد احمدزی رو به عنوان رئیس جدید این ستاد منصوب کرده. همزمان با این تحولات رئیس جمهوری افغانستان برای بررسی وضعیت امنیتی در شمال کشور به مزار شریف مرکز ولایت بلخ رفته. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم گفته هنوز امکان تغییر وضعیت وجود داره و نیروهای امنیتی این کشور باید برای خود و ملتشون بجنگن. تمام خدمات هایی که قبلا بود انشاءالله بهتر و خوبتر از طرف بزرگان و پالیسی مراقباتی در خدمت شما و شما مطمئن باشین و کسانی که در صف مخالفین دشمن از طرف فرزندانتان است، اقاربتان است، دوستانتان است، اگر جنرال است، اگر ضابط است، اگر قماندان است، اگر سرباز سربکی است، پیغام امارت اسلامی برشان همی است که از گناه خود از جرم خود دست برداره، بیاید تسلیم شود، کارت امان بگیره، من حیثیت فرد مسلمان افغان در پهلوی ما در زیر لوای امارت اسلامی زندگی بکند. عمومی است. ویدئویی بود که در شبکه‌های اجتماعی از حضور طالبان فکر می‌کنم در ولایت بدخشان بود منتشر شده بود که نشون میداد به مردم محلی دارن میگن نگران نباشید و ما شما رو عفو می‌کنیم اگر به ما بپیوندید. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست و همیرا قادری نویسنده و استاد دانشگاه از کابل هم به ما پیوسته. با تاج‌الدین شروع می‌کنم. تصاویر زیادی داره منتشر میشه از جمله از میدان هوایی یا فرودگاه قندوز که طالبان اونجا وارد شدن و می‌بینم کنار یک هلیکوپتر دارن حرکت می‌کنن و الان یک تصویر دیگری هم منتشر کردیم. شهر افغانستان رو می‌شدید که طالبان وارد میشن و مصادره می‌کنن. فرداد با سقوط بی‌وقفه ولایت‌ها امروز یک چیز تازه‌ای که سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا منتشر کرده ای است که میگن که تا 1 ماه ممکن است که کابل محاصره شود و تا 3 ماه هم میتونه که سقوط کنه. اما این تمام کار نیست. امروز آقای غنی به مزار شریف به بلخ رفت، جایی که تقریبا 7 ولایت افغانستان سقوط کرده و با رهبران سیاسی آقای دوستم، آقای محقق و آقای عطا محمد نور جلسه داشت و قرار است که عملیات بزرگی را راه اندازی بکنن و جاهایی را که از دست دادن دوباره پس بگیرن. این در حالی است که ما میدانیم که خب طالبان فشارشان زیاد کرده
دارن زیاد میکنن، جاهای مختلف گرفتن و 9 ولایت افغانستان فعلا در کنترل طالبان است. همین طور دیشب وقتی آقای بایدن حرف میزد میگفت که خب حالا ما بیرون شدیم ولی امکانات دادیم به دست نیروهای امنیتی افغانستان، پولشون هم میتیم، تجهیزات میکنیم، مهمات میتیم و همه چیز دارن در اختیار، باید بجنگن و برای کشور خودشان بجنگن و سرنوشتشون خودشان تعیین بکنن. از این معلوم میشه که خب جهان حمایت مالی و تجهیزاتی میکنه اما سرباز در افغانستان نداره و اون حمایتی را که سابق میکردن طبیعی است که فعلا ندارن، ولی در داخل افغانستان روحیه این مقدار شکسته، در حالی که ما نیرو داریم، پول داریم، مهمات داریم، اما روحیه وجود نداره. برای احیای روحیه نیاز است که رهبران افغانستان کار بکنن، آنطوری که زیادی از مردم باور دارن که این جنگ افغانستان یک طوری شده که باید سرنوشتش مشخص شود. خانم قادری، فکر میکنید امکان این انسجام در دولت افغانستان وجود داره؟ حالا یک حرکاتی به نظر میاد که دولت آقای غنی داره انجام میده، رفته به شمال افغانستان، رئیس ستاد ارتش رو تغییر داده. فکر میکنید اینها میتونه آرام آرام یک انسجامی در دولت و ارتش افغانستان ایجاد بکنه؟ اول بگذارید خدمتتان عرض کنم که جنگی که در افغانستان جریان داره به هیچ عنوان جنگ افغانستان نیست که ما برای خودمان بجنگیم. این جنگی است که جنگ نیابتی است که به خاطر همسایه‌ها اتفاق میفته در کشور ما و ما داریم سربازان خود فدای این جنگ نیابتی میکنیم، در حالی که از همین افغانستان امکان داره و از همین پاکستان همسایه نامهربان ما امکان داره که سر تا سر دنیا به خطر بیفته. این یک مسئله دوم این که ما نیاز به اجازه آقای جو بایدن نداریم. هر وقت که نیاز شده در افغانستان ما برای کشور خودمان جنگیدیم و در جنگ‌های ما مغلب پیروز بودیم. اما روحیه، در مورد روحیه جناب آقای سروش میگم خدمتتان بگم، یکی از کسایی هستم که در کابل زندگی میکنم، در این شکی نیست که ما خیلی جاها را از دست دادیم، اما در کنارش سربازان دلیر این سرزمین، کماندوهای ما، امنیت ما، وزارت دفاع، وزارت داخله، همه با هم هستیم. زن و مرد ما و حتی کودکان ما دارن شرایط بدون اینکه سوال کنن و ما را تحت فشار روانی قرار بدن تحمل میکنن. اینجا درسته که شاید بیرون از افغانستان روحیه طوری دیده شه که ما شکننده به نظر برسیم، اما شرایط ما خوب است. ما دست در دست هم به رهبرهای خودمان اقتدا کردیم. در شمال جناب استاد عطا، جناب آقای مارشال دوستم، در غرب جناب امیر صاحب، همه ما با هم در کنار هم سنگر میگیریم و تا آخرین لحظه با این دشمنان خواهیم جنگید. ممنونم از شما. همیرا قادری، نویسنده و استاد دانشگاه از کابل با ما و اینجا در استودیو تاج‌الدین و سروش همکارم. سپاسگزارم. دادگاه شهر داندونگ چین یک شهروند کانادایی رو به اتهام جاسوسی به 11 سال حبس محکوم کرده. گفته شده چین جزئیات زیادی درباره اتهامات مایکل اسپاور منتشر نکرده و تنها گفته این شهروند کانادایی برای سرویس اطلاعاتی کانادا کار می‌کرده. جاستین ترودو نخست وزیر کانادا همین دادگاه رو فاقد حداقل استانداردهای لازم توصیف کرده. سفارت آمریکا در پکن هم ضمن محکوم کردن اقدام چین اتهام جاسوسی به شهروندان کانادا رو تلاش چین برای استفاده از افراد به عنوان ابزار چانه‌زنی توصیف کرده. همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، گمان می‌کنم اشارهشون به ابزار چانه‌زنی شهروند کانادایی هست که شهروند چینی است که در کانادا الان در حال بررسی پروندهش هست دولت کانادا برای احتمال استردادش به آمریکا. فرداد کاملا درسته. این بار اولی هستش که به صورت رسمی گفته شده که از زندانیان کانادایی به عنوان ابزار دیپلماتیک و چانه‌زنی داره استفاده میشه. از 2 سال پیش که منگ وانژو در فرودگاه ونکوور دستگیر شد برای اینکه بانک HSBC رو گمراه کرده تا معاملات تجاری رو با ایران انجام بده و تونسته تحریم ها رو نقض بکنه. از این طریق از اون به بعد سرنوشت زندانیان سیاسی کانادا در زندان‌های چین بسیار عجیب شد و هیچ خبری ازشون بیرون نمی آمد. برای 2 سال هستش که 2 مایکل در زندان‌های چین هستن. یکیشون همین مایکل اسپاور هست که به 11 سال زندان محکوم شد. در یک اتفاق عجیب دیگه در سال 2019 دقیقاً 1 ماه بعد از اینکه منگ وانژو دستگیر شد در کانادا، یکی از زندانیان کانادایی که در زندان‌های چین بود درخواست تجدید نظر کرد و حکم 15 سال زندانش به اعدام تبدیل شد و همچنین این حکم دیروز هم دوباره تایید شد. یعنی این اتفاقهایی که پشت سر هم داره میفته این رو به کانادایی ها نشون میده که در واقع از این زندانیان به عنوان ابزار چانه‌زنی داره استفاده میشه
سرنوشت منگ وانژو خیلی برای چینی ها مهم هست. دادگاه‌هاش در مراحل نهایی و اگر در دادگاه تایید بشه که او متهم هست، به آمریکا تحویل داده میشه تا ادامه بررسی پروندهش در آمریکا انجام بشه. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، خبرنگار ما در تورنتو کانادا. ماهرخ جعفری خواهر مهری جعفری در مصاحبه با ایران اینترنشنال درگذشت این کوهنورد رو تایید کرده. مهری جعفری شاعر، حقوقدان و فعال حقوق بشر از چهارشنبه 13 مرداد در کوههای تیانشان آسیای میانه مفقود شده بود و به گفته شاهدان به نظر میرسه که از ارتفاع 2000 متری سقوط کرده. خانم جعفری کوهنوردی حرفه‌ای بود و قصد صعود به قله پوپدا در قرقیزستان رو داشت. صحبت‌های خواهر مهری جعفری رو بشنویم. روز دوشنبه 9 آگوست با 18 مرداد ماه آقای الکس سیستون که هم نورد و دوست از مهری هستن از لندن با ایشون به منطقه اومده بودن با همراهی تیم مجارستانی که لحظه سقوط مهری رو در ارتفاع 6100 متری گزارش کرده بودن با هلیکوپتری که فدراسیون ایران با فدراسیون قرقیزستان هماهنگ شده بود به منطقه پرواز کردن و آقای الکس خودش به تنهایی در یخچال دیکی رو پایین رفته، جستجو کرده، بسیار زحمت کشیده. متاسفانه تنها نشانه‌ای که ازش پیدا کرده کیسه خوابی بوده که بندش پاره شده بوده و 2000 متر پایینتر از نقطه‌ای که مجارستانی ها گزارش کرده بودند افتاده بوده و احتمال این هست که خود در واقع مهری در شکاف‌های یخی در شکاف‌های یخچالی افتاده باشه و بر اساس نظرات کارشناسان کوهنوردی فدراسیون ایران، هیمالیا نوردان و خود آقای الکس که منطقه رو جستجو کرده بود، متاسفانه زنده بودن مهری بسیار بعید به نظر می رسید و همینجا فوت مهری رو اعلام نمودند و ما هم به عنوان خانواده به جامعه کوهنوردی تسلیت میگیم و اینکه متاسفانه مهری عزیز رو از دست داد. اما قبل از خداحافظی خانم جعفری جدایی از کوهنوردی فعالیت‌های حقوق بشری هم داشت و بارها مهمان برنامه‌های ایران اینترنشنال هم بود. بخشی کوتاه از مصاحبه‌های او در ماه‌های گذشته رو با تلویزیون ایران اینترنشنال ببینیم. خوش آمدید خانم جعفری. در ابتدا با شما شروع کنیم. زندانی رو نمیتونی نگه داری بیشتر از یه مدت. من قبل از اینکه وارد مبحث سوال شما بشم خواستم یه کوچیک اگه اجازه بدین این تعریف پناهندگی رو یک مقدار روشن‌تر توضیح بدم. آمار سرشماری کشور اشاره به 7000 کودک میکنه که در اصل محروم از شناسنامه هستند. به عنوان یک جامعه، به عنوان یک دولت، ملت به این مسئله نگاه بکنیم که 12% میانگین بگیم تو هر جامعه افراد داریم، معلولیت داریم. شما مسئولیت شما در مقابل این افراد چیه؟ هنوز بچه‌های ما در معرض تهدیدهای جدی آزار جنسی هستند. بخشی از مصاحبه‌های خانم مهری جعفری کوهنورد بود که در چند ماه گذشته با ایران اینترنشنال انجام داده بود و همطور که از خواهر او هم شنیدید به نظر میاد که متاسفانه در کوههای قرقیزستان جانش رو از دست داده. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان برنامه تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. این رو هم اشاره بکنم که دوباره کمی دیرتر میتونید با زیرنویس فارسی و عربی و عبری و انگلیسی هم این برنامه رو ببینید، چه برای ناشنوایان و چه کسانی که احیانا به فارسی مسلط نیستن و میخوان به زبان‌های دیگر برنامه رو ببینن. این امکان در یوتیوب فراهم هست. ممنونم از همراهی با این برنامه. برنامه بعدی ما شنبه خواهد بود. تا هنگام بدرود.